بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم، وقتتون بخیر باشه ان شاء الله. اجازه بدید که توی این فایل صوتی من وضعیت جنگ رو به روز رسانی کنم و نکات مهمی وجود داره که باید راجع بهشون بحث بشه. مقدمتاً بذارید این نکته رو بهتون بگم که من تصورم اینه که ما روزهای حساسی در پیش داریم و مجددا داریم وارد دورانی میشیم که این دوران شدت تنش درش بالا خواهد بود و رویدادها سرعت زیادی پیدا خواهند کرد، یعنی هم زمان فشرده خواهد شد به این معنا که سرعت تحولات افزایش پیدا میکنه و هم مکان فشرده خواهد شد به این معنا که فاصله بین رویدادها کاهش پیدا خواهد کرد و عملا ما در وضعیتی قرار میگیریم که یک بار دیگه نوعی از رویارویی ترکیبی بین ایران و مقاومت از یک طرف و امریکا و رژیم اسرائیل و متحدانشون از طرف دیگه از نظر من اجتناب ناپذیره و رخ خواهد داد. همچنان که در فایل های صوتی قبلی من به شما گفتم، ما با یک نبردی مواجهیم که این نبرد طولانی است، ترکیبی ادامه پیدا خواهد کرد و وقفه هایی و دوران های کوتاهی از توقف آتش در میانه رویارویی های با شدت متفاوت ما شاهد خواهیم بود. این فرمول این دوران و این شرایطی که ما درش قرار داریم اینه. ما فعلا به نظر من با اقدامات فیصله بخش مواجه نیستیم. کسی نمیتونه فعلا این منازعه رو فیصله بده. داستان قرار ادامه پیدا بکنه و اون چیزی که اهمیت داره اینه که شما بتونید منطق هر مرحله رو درک کنید. به نظر من روزهای حساسی داریم، هم در جبهه نظامی و امنیتی، هم در حوزه اقتصادی و هم در حوزه ذهنی و شناختی. براتون توضیح خواهم داد که توی اینا چه اتفاقاتی داره میفته. بدونید که ضابطه کلی حاکم بر صحنه هم به نظر من اینه که دشمن عصبانی است، تحقیر شده، کلافه است، نمیخواد شکست خودش رو بپذیره و نزاع در آستانه وضعیتی قرار داره که یکی از طرفین میبایست تن بده به معادلات جدید و واضحه که اون طرف ایران نخواهد بود. یعنی ما نشون دادیم در ماه‌ها و در هفته‌های گذشته که یا معادلاتی که ما می‌خوایم حاکم میشه یا ما تن به معادلات دشمن نخواهیم داد و ایستادگی خواهیم کرد در مقابلش. هم ابزار لازم برای ایستادگی رو داریم، هم توان روحی و توان ملی لازم برای ایستادن در مقابل معادلاتی دشمن بخواد بر صحنه تحمیل بکنه رو داریم و هم اینکه حالا دیگه روشن شده که اساساً دشمن توانش برای ترسیم قواعد جدید در صحنه اونقدری که ادعا می‌کرده نیست و مهمترین رازی که فاش شده، مهمترین حقیقتی که برملا شده همینه که فاصله بین توان واقعی و توان ادعایی دشمن بسیار زیاده. بنابراین باید به نظر من به وضعیت فعلی به عنوان یک فرصت جدید نگاه کرد. فرصتی که شما باید شکستی در اون به دشمن تحمیل بکنید که دیگه دشمن نتونه از اون فرار کنه. الان دشمن نمیخواد شکست خودش رو بپذیره. تصور میکنه هنوز گزینه‌هایی داره که از اون گزینه‌ها استفاده نکرده. خیلی خوب. یک بار دیگه باید دشمن رو از اثرگذاری گزینه‌هایی که فکر میکنه اون گزینه‌ها هنوز میتونن کار کنن، هنوز میتونن مؤثر واقع بشن، ناامید کرد. این کاری است که الان ما باید انجام بدیم. ببینید ما وارد مهمترین جنگ تاریخ خودمون شدیم. همه ملت ایران باید اینو بدونن که ما قهرمانان ایستادیم. راهی جز ایستادگی اساسا نداریم. بقیه راهها به روی ما بسته است. ما با دشمنی مواجهیم که اون دشمن به چیزی جز تسلیم و شکست ما فکر نمیکنه. البته حالا وارد صحنه شده میبینه که همچین چیزی امکان پذیر هم نیست. ما باید این راهو بریم. این که کسی تصور بکنه یا یه جوری حرف بزنه که مردم رو نگران کنه، مردم رو ناامید و مایوس کنه یا یه طوری با مردم حرف زده بشه که گویی که مثلا ما بالاخره یه راه حلی داریم برای اینکه این قصه رو جمع و جورش بکنیم، به نظر من این حرفا واقع بینانه نیست. ما باید روحیه خودمون رو حفظ کنیم و این راه رو بریم تا جایی که دشمن شکست رو بپذیره. تنها در این صورتی که یک ایران جدید و یک منطقه جدید متولد خواهد شد. اینجا جایی نیست که ما بخوایم کوتاه بیایم یا جایی که اراده ما سست بشه، دچار اختلاف بشیم. ما خیلی راه مهمی رو اومدیم. بخش مهمی از راه رو در واقع باید گفت ما اومدیم. الان کاری که باید انجام بدیم اینه که وایسیم و تمومش کنیم. و میشه تمومش کرد. البته این تمام شدن حالا براتون توضیح خواهم داد. از نظر من یه مفهوم پیچیده سیاله. ما به تمام شدن به عنوان یک نقطه پایان نباید فکر بکنیم. میگم براتون که منظورم از این حرف چیه. ولی بدونیم که باید روحیه‌مون رو حفظ کنیم. ما پیروز شدیم و باید پیروزی خودمون رو ادامه بدیم، تبدیلش کنیم به پیروزی‌های بزرگتر و تبدیلش کنیم به معادلات امنیتی جدید در منطقه خاورمیانه و در محیط امنیت ملی ایران. دشمن در این لحظه میخواد ما رو خسته کنه، میخواد روحیه ما رو از بین ببره، میخواد اراده ما رو سست کنه. خیلی باید هوشیار باشیم، بسیار باید هوشیار باشیم. همونجور که توی فایل صوتی فکر می‌کنم 3-4 روز پیش برای شما توضیح دادم، بذارید بگم که حالا سمت ما چه خبره، بعد بقیه‌شو توضیح میدم.
ببینید استراتژی ایران الان یه استراتژی تهاجمی جدیده که قبلا برای شما ابعادش رو توصیف کردم. یک فایل قبل از این فایل رو اگه ملاحظه بکنید، من اونجا به دقت گفتم که استراتژی تهاجمی جدید ایران چه ابعادی داره و دلایلش چیه، چرا ما رو آوردیم به همچین استراتژی. ریشه این راهبرد، این نکته مهمیه دارم براتون میگم، چرا ما الان تهاجمی تر شدیم. دلیلش اینه که احساس میکنیم که دشمن دچار ضعف‌های مهمی شده. دشمن محدودیت‌های قابل توجهی پیدا کرده، محدودیت تسلیحاتی پیدا کرده، در حوزه متحدانش محدودیت پیدا کرده، محدودیت سیاسی و انتخاباتی پیدا کرده، در حوزه تاکتیک‌های جنگی دچار محدودیت شده. خب وقتی که شما می‌بینید که دشمنتون دچار محدودیت‌های جدی شده، وارد دورانی از ضعف شده، منطقی اینه که جنگ رو در اون نقطه متوقف نکنید. شما دشمن که تصور نمی‌کرد که به همچین روزگاری گرفتار بشه. شاید بعضی‌ها تو داخل ایران هم فکر نمی‌کردن که ما بتونیم آمریکا رو به همچین وضعی بکشونیم. الان همه دنیا از این متحیرن که ما تونستیم همچین بلایی سر آمریکایی‌ها بیاریم. همه دنیا دارن درباره پیروزی ایران بر ترامپ حرف میزنن. شما یه دونه آدم حسابی تو دنیا پیدا نمی‌کنید که خلاف این بگه. خب معلومه که شما در لحظه‌ای که دشمنتون دچار ضعفه، منطقی ترین استراتژی اینه که تهاجمی‌تر عمل کنید. ضعف‌های دشمن رو گروگان بگیرید. البته باید حواستون باشه که هر جنگی نیازمند دوران‌هایی از کاهش تنش، دوران‌هایی از تنفس و نهایتاً یک پایان‌بندی استراتژیک. و این چیزیه که در ایران درک میشه، در عالی ترین سطوح درک میشه. خب ما باید ضعف‌های دشمن رو گروگان بگیریم، تهاجمی تر عمل بکنیم. برای چی؟ برای اینکه فشار بیاریم تا یک چیزی در امریکا شروع بشه که من بهش میگم تغییر محاسبات. تغییر محاسباتی که منجر به احیای بازدارندگی خواهد شد. ببینید اینا چرا به ما حمله کردن؟ برای اینکه محاسباتی راجع به ما داشتن، یه فکرایی درباره ما می‌کردن. میگفتن میزنیم براندازی میشه، رهبری رو شهید می‌کنیم حکومت میپاشه، میزنیم مردم میریزن تو خیابون آشوب میشه، میزنیم نیروهای نظامی ایران نمیتونن به جنگ ادامه بدن، میزنیم سیستم امنیتی ایران رو فرو میپاشیم. اینا یه دستگاه محاسباتی به اصطلاح، اینا بر اساس این دستگاه محاسباتی به ما حمله کردن. ما جنگ رو از لحاظ استراتژیک تا کی باید ادامه بدیم؟ از نظر من تا زمانی باید ادامه بدیم که دستگاه محاسباتی دشمن شروع به تغییر کنه. آغاز مرحله محاسبه مجدد، یعنی ریکالکولیت کردن امریکا درباره محاسباتش راجع به ایران، از نظر من نقطه شروع پیوستار پیروزی. نگاه کنید، دشمن رو ما فکرایی می‌کرده دیگه، باید شروع کنه به بازنگری در اون فکرها. باید یواش یواش به این نتیجه برسه که مثل اینکه داشته اشتباه می‌کرده. سیاست دشمن زمانی تغییر خواهد کرد که محاسباتش تغییر کنه و یه جایی این استارت تغییر محاسبه باید بخوره. ما در اون نقطه‌ایم. اگر امروز دقیق باشیم، اگر امروز شجاع باشیم، اگر امروز روحیه خودمون رو حفظ بکنیم، میتونیم دشمن رو وادار کنیم که محاسبات استراتژیک خودش درباره ایران رو تغییر بده. اگر دشمن طرز فکرش رو درباره ایران تغییر داد، سیاستش عوض خواهد شد. این از لحاظ راهبردی مقطع فوق‌العاده مهمیه. اینجا جای وایسادنه. اینجا جاییه که شما باید ثمره ایستادگی گذشته خودتون رو هم برداشت بکنید. ما دوچار یک جنگ بی هدف نیستیم. ما میدونیم برای چی داریم می‌جنگیم. من البته احساس می‌کنم الان دیگه آمریکایی‌ها یواش یواش نمیدونن برای چی دارن می‌جنگن. اساساً یکی از مطالبات خیلی کلیدی که الان در محیط سیاست داخلی آمریکا و در جامعه اطلاعاتی و نظامی آمریکا وجود داره اینه که میگن آقای ترامپ یه هدف برای این جنگ معلوم کن. برای چی داری می‌جنگی؟ اگه چی بشه اسمش پیروزیه. کی تمومش می‌کنی؟ خب نمیتونه این کارو بکنه. اما ما در ایران هدف داریم. ما در ایران کور نمی‌جنگیم. هدف ما اینه که دشمن شروع کنه به تغییر محاسباتش درباره ایران، سیاستش تغییر کنه و نهایتاً بازدارندگی احیا بشه. به چه معنا؟ به این معنا که ما وارد دورانی از امنیت پایدار بشیم. اینکه ما وارد دوره‌ای از امنیت پایدار بشیم معنیش این نیست که دیگه کسی به ما چپ نگاه نخواهد کرد. معنیش اینه که ما در وضعیتی قرار میگیریم که دیگه ایده‌هایی شبیه ایده‌هایی که منجر به جنگ 12 روزه یا جنگ 40 روزه شد، به سادگی این ایده‌ها قابل عملیاتی شدن نخواهد بود. دشمنان ما باید به این نتیجه برسند که گزینه نظامی، گزینه تغییر رژیم، گزینه ایجاد بی‌ثباتی در داخل ایران رو بذارن کنار. این مسیریه که ما باید بریم. حالا که تا اینجا اومدیم، یک همچین جنگی رو اینجا رها نمی‌کنن. باید برد و رسون به یه نقطه درست. و من فکر می‌کنم امروز حضرت آقا در ایران، من در این باره حتما حرف خواهم زد، حضرت آقا در ایران با یه استراتژی بسیار منسجم و هوشمندانه دارن روند امور رو به سمتی هدایت می‌کنن که ما به این نتیجه برسیم. اگه این وسط هزینه‌ای داشته باشه، این هزینه رو با کمال میل باید داد. برای اینکه دستاوردی که ما به دست میاریم هزاران برابر بیش از هزینه است که احتمالاً خواهیم داد. تازه اگه حواسمون رو جمع کنیم، هزینه‌ها رو میتونیم مدیریت کنیم. ببینید، یه نکته دیگری که باید درباره راهبرد ایران در نظر داشته باشید اینه که ما جنگ رو خطی نمی‌بینیم. این یه بحث راهبردی خیلی مهمی. حالا من اینجا یه اشاره‌ای می‌کنم فقط. ببینید، یه جنگ بلند مدت و ترکیبیه. این تصور که یه نقطه پایان خیلی صلب شما تولید کنید، بگید آقا اینجا دیگه همه چی تموم میشه، یه نقطه‌ای وجود داره، تو اون نقطه همه چی تموم میشه. این شکل درستی از نگاه کردن به ماهیت این جنگ نیست. همچون نقطه‌ای به نظر من وجود نداره.
نباید دنبالش گشت. این به قول حافظ گفت که طلب روزی ننهاده کردن است. نگاه درست به جنگ اینه که شما بگید که من یه جنگ طولانی مدت دارم، جنگم هم ترکیبیه، فقط نظامی نیست، اقتصادی هم هست، امنیتی هم هست، سیاسی و دیپلماتیک هم هست، اجتماعی هم هست، روانی و رسانه‌ای و ذهنی و شناختی هم هست. بگید آقا من با همچین جنگی طرفم. حالا که با همچین جنگی طرف هستم، این جنگ یک نقطه پایان مطلق نداره. من نمیتونم یه همچین نقطه‌ای براش تولید بکنم. داستان از این قراره که شما پیروزی‌های نسبی به دست میارید، باید بتونید این پیروزی‌های نسبی رو تبدیل کنید به دستاورد. حواستون باشه که جنگ ادامه داره و از اون دستاوردها استفاده کنید برای بهتر جنگیدن در راند بعدی. یه جایی البته این فرآیند میرا خواهد شد، یعنی یه جایی دیگه شما میرسید به نقطه‌ای که توی اون نقطه این پیوستار متوقف میشه، تا ابد نمیتونه ادامه پیدا کنه. ولی فکر نکنید اون نقطه‌ای که میشه یک بار تولیدش کرد. این چند بار رفت و برگشت میخواد. من اینجا این نکته رو بگم، من عقیده ندارم که حالا دیگه، حداقل چون این تعبیر رو روز اول من به کار بردم، که ما تو چرخه جنگ مذاکره قرار داریم. الان دیگه ما تو چرخه جنگ اختلاف داخلی قرار داریم. می‌جنگیم، پیروز میشیم. اگه دچار اختلاف داخلی بشیم، دوباره دشمن اشتباه محاسباتی پیدا میکنه، به ما حمله میکنه، دوباره باید بجنگیم، با یه هزینه بالاتری پیروز بشیم و باز دوباره برمیگردیم تو محیط داخلی و سوال این خواهد بود که میتونیم وحدت رو در داخل کشور حفظ کنیم و جنگ رو تبدیل کنیم به یک پیروزی ملی یا نه. اگه بتونیم میریم به سمت تغییر محاسبات دشمن و ایجاد بازدارندگی. اگه نتونیم، دوباره دچار اختلاف داخلی بشیم، دوباره نیروهایی وجود خواهند داشت که این اختلاف داخلی ایران رو تو ذهن یک کسی مثل ترامپ تبدیل میکنن به یه ماجرای جدیدی. میگن آقا بیا بزنیم، اگه دفعات قبلی زدیم نتیجه نگرفتیم، این دفعه نتیجه خواهیم گرفت. ما خودمون رو باید از این چرخه جنگ اختلاف داخلی بکشیم بیرون. تا وقتی که ما خوب میجنگیم اما در داخل دچار اختلاف میشیم، نمیتونیم از این چرخه بیرون بیایم. این چیزی است که باید براش فکر کرد. در لایه مدیریت جامعه، مدیریت سیاسی و اجتماعی و ذهنی جامعه، باید به این فکر کرد که ما چه جوری میتونیم بعد از جنگ دچار اختلاف نشیم که دوباره دشمن طمع نکنه برای ضربه زدن به ما. اگر کسانی میخوان فکر کنن، باید به این فکر کنن. من راجبش حرف قبلا خیلی زدم، گرچه که حالا بحث منسجمی باید راجبش کرد، بعدا هم حرف خواهم زد. ولی اینم بدونید که از نظر من تعبیر درست الان اینه: دیگه ما با چرخه‌های جنگ مذاکره طرف نیستیم، ما با چرخه‌های جنگ اختلاف داخلی طرفیم. باید یه راهی پیدا کنیم از این لوپ بیایم بیرون. اهداف ما هم روشنه. امروز آقای دکتر قالیباف هم نطق مفصلی کردن و تا حد قابل توجهی به نظر من ایشون ابعاد استراتژی جدید ایران رو شرح داد. ببین، آتش بسی در کار نیست. ضربه‌های ما به دشمن تداوم خواهد داشت. ما مذاکره رو نفی نمی‌کنیم. دشمن میدونه ما چی می‌خوایم، بهش گفتیم. اما از اون چیزایی که می‌خوایم هم کوتاه نخواهیم آمد. شروط همون شروط توافق اسلام آباده. جنگ در همه جبهه‌ها باید متوقف بشه. پول این ملت رو باید بدن، تحریم ها رو باید بردارن و ما باید بتونیم آزادانه نفتمون رو بفروشیم و تجارت بکنیم. تا وقتی این اتفاقا نیفته، از نظر ما توافقی وجود نخواهد داشت و تا وقتی توافقی وجود نداشته باشه، تنگه هرمز باز نخواهد شد. تنگه تا زمان تحقق کامل شروط، همونجور که من چند بار در طی فکر می‌کنم یکی دو ماه گذشته گفتم به شما و حالا دیگه می‌بینید دیگه همه دارن همین رو میگن، موضع رسمی کشور همینه. تنگه تا زمانی که شروط به طور کامل محقق نشه بسته خواهد موند. یه چیزی هم روشن شده و اونم اینه که دشمن نتونست تنگه رو باز کنه دیگه. بالاخره خیلی اینا تلاش کردن. واقعا میشه نشست یک داستانی گفت از لحاظ نظامی که اینا چه تلاش‌هایی کردن برای باز کردن تنگه هرمز و موفق نشدن. بعداً هم اگه بخوان نقض عهد بکنن، حتی اگه بعداً مثلا فرضاً در یه زمانی یک توافقی هم وجود داشته باشه، دشمن بخواد نقض عهد بکنه، ما تنگه رو مجدداً خواهیم بست. درباره موضوع اصلی هم بحث نمی‌کنیم. توافق اسلام آباد هم همین بوده. الانم که من با شما حرف می‌زنم، استراتژی کلان نظام همین. نکته حیاتی که فقط اینجا باید در نظر داشت، چون من این روزا می‌بینم که سوالم زیاد میشه، اینه که تداوم محاصره حتما یک سقف زمانی داره. از نظر ما یک جایی وجود داره که ما به محاصره پاسخ نظامی خواهیم داد. این پاسخ نظامی لزوما ضربه زدن به اون شناوری که محاصره را اعمال کرده نیست. ما میتونیم خیلی ضربه‌های متفاوتی بزنیم و در واقع میتونیم محاصره رو هزینه‌مند کنیم برای دشمنان خودمون. همین کاری که حالا یمن داره با سعودی میکنه، میگم الان براتون. محاصره درسته که وجود داره، ولی ما محاصره رو دیگه در یک سقف زمانی معقولی تحمل خواهیم کرد. من نمیخوام از تعبیر ضرب الاجل استفاده کنم، ولی بدونید بالاخره یه جایی وجود داره که ما حمله رو و جنگ رو باید شروع کنیم و میتونیم شروع کنیم فقط برای شکستن محاصره.
و اگر قرار باشه که این اتفاق تداوم داشته باشه همه باید توی منطقه هزینه‌شو بدن. اینکه حالا چرا به اونجا نرسیدیم، از نظر من قبلا هم براتون گفتم فقط دلایل فنی داره و دلایل سیاسی و استراتژیک نداره. تصمیم گیری در این باره انجام شده. من دیدم اخیراً این خبرای رسانه‌ها داده بودن در این باره که ایران ضرب الاجل داده، گفته مثلا تا فلان موقع اگر شما محاصره رو برنداشتید ما وارد درگیری نظامی میشیم. بدونید که این از لحاظ استراتژیک بی مبنا نیست این حرف. حالا من مشخصا درباره این خبر خاص اصلا اظهار نظر نمی‌کنم، ولی حرف بی مبنا نیست. قرار باشه محاصره ادامه پیدا بکنه، یک سقف زمانی در ذهن ما وجود داره که اون سقف زمانی نهایتاً تبدیل خواهد شد به سرگیری پیش دستانه عملیات نظامی از جانب ایران با هدف شکستن محاصره و هزینه‌مند کردن محاصره برای طرف مقابل. این قطعی. اجازه بدید این فایل رو اینجا تمام بکنم. دعا برای رزمندگانی بکنید که قراره در یک عملیات شکوهمند انشالله بجنگند در ایام آتی و نصرت عظیمی انشالله نصیب این ملت خواهد شد.